تنهایی داره خفت میکنه. حس میکنی دیگه هیچ راهی نداری ها؟ خوبه، این همون جاییه که دیگه منتظر در نمیمونی، دیوارو میریزی پایین. خوب گوش کن ببین چی میگم بچه. تو این سیرک لعنتی هر کی به فکر بازی خودشه. تو که نمیخوای دلقک باشی ها؟ اگه فکر میکنی میتونی به آدم اعتماد کنی، پس همین الان گور خودتو کندی. اجازه نده آدم با قولای پوچشون خرت کنن. این دنیا پر از لاشخورایی که هر روز ماسکاشونو میذارن رو صورتشونو، امیدوارن تو لبخندشونو باور کنی. تو این جهنم پر از تومه و شکارچی. اگه شکارچی نیستی پس هیچی نیستی جز یه وعده غذا که اونی که خیلی از تو بیرحم‌تره تو کمینه تا تیک پارت کنه. چیه؟ خوشت نیمد ها؟ اگه نمیتونی قورتش بدی بهتره سرتو بذاری بمیری. تو قلمرویی که تاریکی امید و بلیده، فقط وحشی دوام میاره. بهتره تو این جنگل لعنتی مثل ببری قدم بزنی که براش مهم نیست تاج سر کیه. تنها اما نترس. اونی باش که قانونا رو مینویسه. یه گوسفند دیگه که دنبال جوونه.